اولین آموزش رو میخوام بهتون بدم. نکنید این دسته پینگ پونگ. شما نباید بیاید دسته پینگ پونگ اینجوری به دستتون بگیرید. باید اینجوری بگیرید. نگاه کنید اینجوری هم غلطه. نگاه کنید اینجوری غلطه. بعضی اصلا اینجوری میگیرن. اگه دقت کرده باشید دسته رو اینجوری میگیرن. خیلی غلطه. سخت‌تر میکنم بازی خودتون. اینجوری هم خیلی سخته. اینجوری باید بگیرید. نگاه کنید مثلا اگه بخواید اینجوری بکنید خیلی سخته. اینجوری نکنه. اینجوری خیلی آسان تر. اینجوری هم سخت نمیشه اصلا. اینجوری راه درست گرفتن دسته پینگ پونگ. میفهمید؟ لایک و سابسکرایب کنید و ویدیو منو لایک و نظر بدهید. اگه میخوای کیفیت دوربینمون بهتر بشه لایک کنید و فالو کنید. با امید دیدار.